سلام، با ما همراه باشید با مشروع خبرهای امروز. سوگل آزمون هستم. ابتدا سرخط خبرها. تأکید اوباما بر روی میز بودن همه گزینه‌ها از جمله گزینه نظامی در رابطه با ایران. وزیر امور خارجه ایران نتانیاهو را به دروغگویی متهم کرد. هشدار خاتمی نسبت به تبدیل خشونت گروه‌های خودسر به ترور. روحانی از نظر دیدگاه با احمدی نژاد فرقی نمی کند. احمدی نژاد گرگی در لباس گرگ بود، اما روحانی گرگی در لباس میش است که فکر می کند می تواند جامعه جهانی را فریب دهد. این صحبت ها را همکنون بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در مجمع عمومی سازمان ملل بیان کرده است. بنیامین نتانیاهو در ادامه می گوید روحانی همچون رؤسای جمهوری گذشته خادم وفادار نظام است و با پیشینیانش تفاوتی ندارد. امیدوارم می توانستم روحانی را باور کنم، اما نمی توانم، زیرا حقیقت روشن است و پرونده بربریت ایران با سخنان روحانی در تناقض است. هفته گذشته روحانی گفت که ایران هیچ چیزی را در برنامه اتمی خود پنهان نکرده است، در حالی که در سال 2002 ایران به شکلی سری در یکی از شهرها نیروگاهی ساخته بود و در سال 2009 هم به شکلی سری در حال تکمیل یک نیروگاه اتمی در نزدیکی قم بود. همکنون صحبت‌های نخست وزیر اسرائیل در مجمع عمومی سازمان ملل متحد ادامه دارد. باراک اوباما رئیس جمهوری آمریکا گفته است برای تضمین دست نیافتن ایران به جنگ افزارهای اتمی هیچ گزینه ای از جمله گزینه نظامی حذف نشده است. این سخنان اوباما روز گذشته در دیدار با بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل مطرح شده است. سخنان رئیس جمهوری آمریکا سه روز پس از آن صورت گرفت که با حسن روحانی رئیس جمهوری ایران تلفنی گفتگو کرد. گفتگویی که برای نخستین بار میان رؤسای جمهوری ایران و آمریکا پس از 34 سال قطع رابطه صورت می‌گیرد. اوباما همچنین با اشاره به مذاکرات اتمی پیش رو با ایران گفت که آمریکا با چشمانی باز وارد این مذاکرات خواهد شد. اوباما به مسئله تحریم‌های اعمال شده علیه ایران و درخواست تهران برای کاهش آنها اشاره کرد و گفت که آمریکا باید با استفاده از بالاترین استانداردهای راستی آزمایی از صحت شفافسازی تهران مطمئن شود. رئیس جمهوری آمریکا افزود که در جریان این روند واشنگتن به رایزنی نزدیک با اسرائیل و دیگر دوستان و همپیمانان خود ادامه می‌دهد. از سوی دیگر بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در دیدار با اوباما خواستار آن شد که به منظور مجبور کردن تهران برای عمل به خواسته های جامعه جهانی باید تهدید نظامی علیه ایران همواره مد نظر باشد. او همچنین خواستار آن شد که در صورت ادامه فعالیت های اتمی ایران در حین مذاکره با غرب تحریم های اعمال شده علیه تهران افزایش یابد. نتانیاهو با اشاره به مکالمه تلفنی اوباما و روحانی به این نکته اشاره کرد که اسرائیل با اکراه نزدیکی میان اوباما و ایران را پذیرفته است. او در عین حال خواستار آن شد که عقب نشینی فوری ایران از برنامه اتمی و تعلیق تمام فعالیت‌هایش در این زمینه پیش شرط هر گونه کاهش فشار از سوی غرب بر تهران باشد. این سخنان یک روز پیش از سخنرانی نتانیاهو در مجمع عمومی سازمان ملل متحد مطرح شده است. او سال گذشته در سخنانی در مجمع عمومی این سازمان با نشان دادن تصویری از یک بمب خط قرمزی بر روی آن کشید که در صورت عبور ایران از آن در ساخت بمب اتم اسرائیل دست به اقدام نظامی خواهد زد. در همین حال سناتور رابرت مندز رئیس کمیته روابط خارجی سنای آمریکا تأکید کرد که عزم ایالات متحده برای جلوگیری از دستیابی ایران به جنگ افزارهای اتمی از راه افزایش تحریم ها یا گزینه های دیگر همچنان پابرجاست. به گزارش خبرگزاری رویترز آقای مندز خاطرنشان کرد که این اقدام ها برای حمایت از منافع آمریکا و تضمین امنیت منطقه صورت می گیرد. این سخنان رئیس کمیته روابط خارجی مجلس سنای آمریکا پس از دیدار شماری از اعضای این کمیته با نخست وزیر اسرائیل مطرح شده است. در این دیدار که شامگاه گذشته صورت گرفت، نتانیاهو خواستار ادامه فشارها بر ایران شد. او همچنین از سناتورهای آمریکایی به خاطر تحریم‌های اعمال شده علیه ایران قدردانی کرد.
در نخستین واکنش به صحبت‌های باراک اوباما و بنیامین نتانیاهو، محمد جواد ظریف وزیر امور خارجه ایران در مصاحبه‌ای در نیویورک نخست وزیر اسرائیل را به دروغگویی متهم کرد. آقای ظریف که در مصاحبه با واحد مرکزی خبر گفتگو می‌کرد، تأکید کرد که نباید اجازه دهیم کسانی که در 60 سال گذشته به مردم فلسطین ظلم کردند و امروز با سلاح اتمی خود بیشترین خطر را برای منطقه و دنیا ایجاد کردند، بخواهند خود را طرفدار خلع سلاح و یا حمایت از حقوق بشر معرفی کنند. پیشتر نیز پرس تیوی، شبکه برون مرزی جمهوری اسلامی ایران، گزارش داده بود که آقای ظریف در پایگاه اینترنتی توییتر خود و در واکنش به اظهارات رئیس جمهور آمریکا در دیدار با بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل نوشته است که اوباما باید برای تقویت اعتماد متقابل انسجام داشته باشد. احساسات برای سیاست خارجی بسیار مضره، چه احساسات ذوق‌زدگی بیجا و چه احساسات در واقع برخوردهای غیر مؤدبانه‌ای که متاسفانه در چند روز گذشته شده که اصلا در شأن مردم بزرگوار ایران، اون هم در برخورد با رئیس جمهور منتخب مردم نیست. اینها کمکی به پیشبرد سیاست خارجی نمی‌کنه. مردم باید یقین داشته باشند که سیاست خارجی بر اساس منویات مقام معظم رهبری پیگیری خواهد شد و در این پیگیری ما ذره‌ای در مورد آرمان‌ها، اهداف و حقوق مردم کوتاه نخواهیم آمد. این حقوق رو با جدیت و با دقت پیش میبریم، البته با زبانی پیش میبریم که بهانه رو از جنگ طلبان و آتش افروزان در دنیا بگیره، بهانه رو از آقای نتانیاهو بگیره. رژیمی که 22 ساله داره اعلام میکنه ایران 6 ماه دیگه سلاح هسته‌ای خواهد داشت، در واقع ادامه بازیش بر دروغگویی و فریب و آتش افروزی و ایجاد ترس و واهمه است. ولی منزوی ترین فرد در سازمان ملل امروز نتانیاهوه. مرزی افخم، سخنگوی وزارت امور خارجه ایران، نیز پیش از ظهر امروز در نشست هفتگی با خبرنگاران نسبت به دیدار باراک اوباما و نخست وزیر اسرائیل واکنش نشان داد. به گزارش خبرگزاری ایرنا، خانم افخم در پاسخ به سوالی درباره اظهارات باراک اوباما رئیس جمهور آمریکا مبنی بر این که همچنان گزینه نظامی درباره ایران باقی است، گفت ما انتظار داریم که مقامات آمریکایی بر اساس سیاست واقع بینانه با جمهوری اسلامی ایران رفتار کنند. به نظر ما امروز آمریکا در مقابل یک آزمون بزرگی قرار داره که چه میزان توان ایستادگی و مقاومت در مقابل جنگ طلبان رو دارن. هر میزان این توان بیشتر باشه، امکان تعامل با امریکا و حرکت به سمت یک رویکردهای سازنده قابل بررسی خواهد بود. مقامات امریکایی در ادامه تغییر لحن که گام اولی بوده برای اونها به سمت تغییر رفتار، تغییر سیاست و رویکرد گام بردارن و نقطه پایان مذاکرات برای ما حقوق هسته‌ای ملت ایران هست و این حقوق هسته‌ای شامل غنی‌سازی است که قبل از این هم اعلام کردیم که در خصوص حق غنی‌سازی هیچ گونه مذاکره از نظر ما پذیرفته نیست. کاترین اشتون، مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا، تأکید کرده است که می‌خواهد مذاکرات دو هفته آینده با ایران در ژنو در بهترین فضای ممکن انجام شود. خانم اشتون این سخنان را روز گذشته در مرکز اندیشه پردازی وودرو ویلسون در واشنگتن ابراز کرد. خانم اشتون گفت که من می‌خواهم در بهترین فضای ممکن به ژنو بروم تا واقعاً به مذاکره بپردازم. نماینده 5+1 در مذاکرات با ایران تأکید کرد با تمام آنچه در اختیار داریم باید تمایل و خواست خود را برای گفتگو نشان دهیم و از طرف مقابل هم همین را بخواهیم. کشورهای 5+1 اعضای دائمی شورای امنیت یعنی چین، فرانسه، بریتانیا، آمریکا و روسیه به علاوه آلمان هستند که در سالهای گذشته مذاکراتی را در مورد برنامه اتمی ایران انجام دادند. قرار است روزهای 15 و 16 اکتبر این مذاکرات در ژنو دنبال شود. پیشتر حسن
روحانی رئیس جمهور ایران و جان کری وزیر امور خارجه آمریکا از ترجیح حل مسئله اتمی بین 3 تا 6 ماه خبر داده بودند. جو بایدن معاون رئیس جمهور آمریکا میگوید جمهوری اسلامی ایران بین رنج بردن از تحریم‌های شدیدتر یا شرکت در مذاکرات جدی حق انتخاب دارد. به گزارش پایگاه خبری اسرائیل نشنال نیوز، آقای بایدن گفته است ایران اسلامی هسته‌ای تهدیدی برای موجودیت اسرائیل و خطری غیرقابل قبول برای صلح و ثبات جهان است. بایدن همچنین تأکید کرده که تحریم‌های آمریکا علیه جمهوری اسلامی ایران تا کنون مؤثرترین تحریم‌ها بوده است و ایران اتمی می‌تواند منجر به راه افتادن رقابت تسلیحاتی در خاورمیانه شود. این سخنان بایدن در حالی مطرح می‌شود که طی روزهای گذشته و پس از مذاکرات جان کری و محمد جواد ظریف وزرای امور خارجه ایران و آمریکا در نشست 5+1 این امیدواری به وجود آمده است که پرونده هسته‌ای ایران در بازه زمانی مشخصی حل و فصل شود. پس از گفتگوی باراک اوباما و حسن روحانی در اقدامی که پس از استقرار نظام جمهوری اسلامی در بهمن 1357 سابقه نداشته است، صحبت‌ها و واکنش‌ها درباره اثرگیری رابطه ایران و آمریکا پس از 35 سال بالا گرفته است. رابطه‌ای که موافقان و مخالفان بسیاری در صحنه داخلی ایران و همچنین در صحنه بین‌المللی دارد. ساعتی پیش با دکتر رسول نفیسی، استاد جامعه شناسی سیاسی در واشنگتن گفتگوی انجام دادیم و از ایشان پرسیدیم فشار جریان‌های تندرو در داخل ایران و همچنین صحبت‌های بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل چه تأثیری بر روابط ایران و آمریکا خواهد گذاشت. در حال حاضر با رویکرد جدید ایران و انتخاب مردم که نشون دادن به تندروها که علاقه به گفتمان اعتدال و عقلانیت دارن در مقابل اون تیم وحشتناک خامنه ای احمدی نژاد که تکیه بر غیر عقلایی بودن و ایدئولوژی زده بودن داشتند، این تیم جدید به آمریکا آمد و در اینجا بسیار موفق بود سفر آقای روحانی و ظریف و اصولا در حال حاضر دست بالا را نسبت به لابی اسرائیل و لابی عرب ایران داره و فقط مسئله این است که وقتی که از مرحله گفتگو و قول این روابط خارج میشه و موقع این است که ایران نشون بده در عمل که نسبت به این تسلیحات، نسبت به این صنایع اتمی چه کار میخواد بکنه و به طور مشخص و شفاف به جامعه بین المللی نشون بده که دنبال تسلیحات اتمی نیست و خب اونم راه‌های مشخصی داره که در قطعنامه‌های سازمان ملل، در بیانیه‌های آژانس و غیر ذلک اومده که مشخص‌ترینش و شاخص‌ترینش قطعنامه 1929 و اگر که ایران بتونه جامعه بین‌المللی قانع بکنه که به طور کلی و دائمی نه موقت و تاکتیکی دست از این صنعت وحشتناک که تا به حال 100 میلیارد دلار فقط به ایران ضرر مادی زده مطابق مصاحبه‌ای که اینترنشنال کرایسیس گروپ کرده، محاسبه‌ای که کرده، و اگر که ایران نشون بده که به طور جدی و واقعی در جهت این است که میخواد که فقط در این سطح محدودی غنی‌سازی اورانیوم بکنه، اون وقت طبیعتاً این حسن نیت در آمریکا ادامه خواهد داشت و امثال نتانیاهو توفیق کمتری خواهند داشت. ولی مشکل اساسی این است، همین است که عرض کردم، یعنی ببینیم ایران واقعا تا چه حد میتونه این حسن نیتی که از طرف تیم روحانی ظریف نشون داده شده عملی بکنه و اجرا بکنه. دکتر رسول نفیسی ماما بودن از واشنگتن. و حالا اخبار کارگری امروز. مسئول کانون شوراهای اسلامی کار:
اگر دولت برای رفع بحران واحدهای تولیدی اقدامی نکند، اخراج‌های دست جمعی کارگران در ابعاد گسترده‌تری تکرار خواهد شد. کارگران بازنشسته تهرانی با امضای توماری خواستار لغو قرارداد بیمه تکمیلی از مدیرعامل تأمین اجتماعی شدند. مسئول کانون شوراهای اسلامی کار استان سمنان: اصول ایمنی کار در معادن نمک سمنان رعایت نمی شود. یک فعال کارگری در استان خراسان شمالی: رکود کشت پنبه به تعطیلی 4 واحد پنبه پاک کنی در بجنورد و آشخانه انجامید. اختلاف میان دو مجلس نمایندگان و سنای آمریکا بر سر لایحه بودجه این کشور بخشی از دولت آمریکا را به تعطیلی کشاند. بدین ترتیب حدود 800 هزار نفر کارمند بخش‌های خدماتی به مرخصی بدون حقوق فرستاده شدند. به گزارش خبرگزاری رویترز، مجلس نمایندگان که در دست جمهوری‌خواهان است، خواستار تعویق در اجرای طرح بیمه همگانی باراک اوباما به مدت 1 سال است. طرحی که از مهمترین کارزارهای انتخاباتی ریاست جمهوری آمریکا در 5 سال پیش بود. سنای آمریکا که در دست دموکرات هاست، با این درخواست مجلس نمایندگان موافقت نکرده است. اوباما و دموکرات ها با انتقاد از جمهوری خواهان آنها را به باجگیری و انتقام از شکست در انتخابات ریاست جمهوری گذشته متهم کردند. پیش بینی می شود این تعطیلی روزانه 300 میلیون دلار به اقتصاد آمریکا آسیب بزند. عملیات خلاء سلاح شیمیایی در سوریه آغاز شد. به گزارش رسانه ها، کاروانی از 20 خودرو حامل کارشناسان اسلحه شیمیایی ظهر امروز از مرز لبنان وارد سوریه شد. این کارشناسان وظیفه شناسایی محل استقرار سلاح‌های شیمیایی سوریه و نابودی آنها را دارند. این اقدام پس از توافق آمریکا و روسیه برای قرار دادن سلاح‌های شیمیایی سوریه در اختیار جامعه بین‌الملل صورت می‌گیرد. این توافق پس از آن صورت گرفت که غرب قصد مداخله نظامی در سوریه به خاطر حمله شیمیایی ماه گذشته به حومه دمشق داشت. حمله‌ای که بیش از 1400 کشته بر جای گذاشت. شورای امنیت سازمان ملل متحد هفته گذشته برای خلع سلاح شیمیایی سوریه قطعنامه‌ای با اجماع آرا تصویب کرد. دیدبان حقوق بشر سوریه از کشته شدن بیش از 115 هزار نفر طی 2.5 سال بحران و جنگ داخلی در این کشور خبر داد. به گزارش خبرگزاری فرانسه، بنابر آمار دیدبان حقوق بشر سوریه، تنها در ماه گذشته میلادی حدود 5000 نفر در این کشور کشته شدند. این در حالی است که تلاش‌ها برای برگزاری کنفرانس بین‌المللی صلح سوریه همچنان ادامه دارد. کنفرانسی که آمریکا و روسیه بر سر برگزاری آن به توافق رسیدند. سرگئی لاوروف، وزیر امور خارجه روسیه، امروز گفته است مشخص نیست که غربی‌ها بتوانند نمایندگان اپوزیسیون را برای شرکت در کنفرانس صلح متقاعد کنند. هنوز میان اپوزیسیون سوریه بر سر شرکت در کنفرانس صلح اختلاف وجود دارد. ولید المعلم، وزیر امور خارجه سوریه، هم شرطهایی برای حضور دولت این کشور در کنفرانس مطرح کرده است که مشخص نیست تا چه میزان میتوان آنها را برآورده کرد. دولت بحرین اعلام کرد شماری از مخالفان دولت که روز یک شنبه به زندان محکوم شدند، متهم به جاسوسی برای جمهوری اسلامی ایران هستند. سایت‌های خبری بحرین گزارش دادند که روز یک شنبه دادگاهی 50 نفر از مخالفان دولت این کشور را به 5 تا 15 سال زندان محکوم کرده است. محکومان متهم به عضویت در گروهی با نام جنبش 14 فوریه هستند که سال 2011 تأسیس شده است. دولت بحرین امروز در بیانیه اعلام کرده است که این 50 محکوم متهم به تأسیس گروهی تروریستی هستند که هدف از آن مانع تراشی در مسیر فعالیت دولت است. این بیانیه افزوده است که شماری از این متهمان برای جمهوری اسلامی ایران جاسوسی می کردند و با مسئولانی از سپاه پاسداران در ارتباط بودند. بنابر ادعای دولت بحرین، این افراد از سوی سپاه پاسداران آموزش داده شده و برای این نیروی نظامی ایرانی اطلاعات جمع‌آوری می کردند. و حالا سری می زنیم به آن سوی میله های زندان. حامد و شهلا صارمی، فرزندان حسن صارمی، با قید وثیقه از زندان اوین آزاد شدند. مهرداد فرمانی و احسان مولوی‌فر
دو وبنگار و فعال دانشجویی دانشگاه شیراز بازداشت شدند. نیروی انتظامی خانواده‌های متحسنین 26 زندانی اهل سنت محکوم به اعدام را نیمه شب از مسجد ترمینال در تهران بیرون کردند. سهیلا سرزاده، همسر مولوی فتی محمد نقشبندی، در نامه‌ای به احمد شهید و مجامع حقوقی از وضعیت زندانیان اهل سنت بلوچ ابراز نگرانی کرده است. محمد خاتمی، رئیس جمهور پیشین ایران، معتقد است اگر با جریان‌های تخریبی برخورد نشود، به ترور ختم می شود. او این سخنان را در واکنش به تجمع عده‌ای در فرودگاه مهرآباد و پرتاب کفش به سوی خودروی حسن روحانی رئیس جمهوری ایران هنگام بازگشت از نیویورک گفته است. به گزارش سایت بنیاد باران، آقای خاتمی که در جمع شماری از سربازان و خانواده‌های کشته شدگان جنگ ایران و عراق صحبت می کرد، همچنین ماهیت جریان‌هایی را که به گفته او تسلیم رأی مردم نمی‌شوند خطرناک دانست. آقای خاتمی تأکید کرد که این جریانات به دنبال خشونت هستند و رأی مردم را بر نمی‌تابند. رئیس دولت اصلاحات در ادامه با اشاره به حمله عده‌ای به علی لاریجانی در قم گفت که این گروه ها خودسر نیستند و از جایی سازماندهی می شوند. روز شنبه در حالی که عده‌ای به استقبال حسن روحانی آمده بودند، گروهی در اعتراض به تماس های مقام های ایران و آمریکا علیه رئیس جمهور ایران شعار دادند و به سوی او کفش پرتاب کردند. ساعتی پیش با مهدی سوالانپور، روزنامه‌نگار مقیم هلند، گفتگوی انجام دادیم و از ایشان پرسیدیم منظور آقای خاتمی از تبدیل شدن این خشونت ها به ترور چیست؟ عرض کنم که صحبت های آقای خاتمی مبنی بر ترور، مطمئنن ترور فیزیکی نخواهد بود، بلکه بیشتر پس که ایشون مطرح میکنن ترور شخصیتی هستش. همونطور که میدونین جریان های تندرو با استفاده از تمام امکانات رسانه‌ای و تبلیغاتی که حاکمیت در اختیارشون قرار داده میتونن به راحتی این جو و برزه دای روحانی کنن که ایشون مثلا دست دوستی با آمریکا داده و نیروهایی که به خصوص تندرو هستن تو ایران و طرفدار حاکمیت و طرفدار ولایت فقیه هستن، از این تبلیغات برایشون تاثیر میذاره و مطمئنن جایگاه آیه روحانی رو دچار خدشه میکنه. اما باید اینو بدونیم که آیه روحانی خودش تصمیم گیرنده تنها نیست. اگر آیه روحانی اومده با آقای باراک اوباما صحبت کرده تلفنی، مطمئنن چراغ سبز رهبری رو به دنبال داشته. حالا این نیروهای تندرو که خودشون رو حامی ولایت هم معرفی میکنن، طوری شده که دارن جلوتر از رهبری میرن و حتی به نوعی اون نرمش قهرمانان رهبر رو قبول ندارن و به نوعی میخوان خودشون رو مطرح کنن و حتی در این زمینه رهبر رو دچار یه چالش کردن. از آقای سوالانپور همچنین پرسیدیم با توجه به عدم رسیدگی و برخورد قانونی با گروه‌های موسوم به فشار در دوران گذشته، به خصوص در دوران ریاست جمهوری محمد خاتمی، آیا در صورت ادامه این رفتارها میتوان امیدوار بود که با این افراد برخورد قانونی صورت گیرد؟ ببینید، این گروه هایی که به اسم گروه های فشار یا گروه های خودسر معرفی میشن تو جمهوری اسلامی، به هیچ عنوان نه خودسر هستن نه اینکه به قول معروف به جایی وصل نباشن. تمام این نیروها به ارگان های نظامی اطلاعاتی و امنیتی وصل هستن و از اون طریق ساپورت میشن. ارگان هایی که به نوعی تمام ارگان های بسیار حساس جمهوری اسلامی هستن و اختیار تمام این ارگان ها به خصوص سپاه در اختیار همین نیروها هستش. به این ترتیب اگر بخوایم حساب بکنیم که اگر بخواد ترور شخصیتی مثل ترور فیزیکی مثل دوران آقای خاتمی که واسه آقای حجاریان اتفاق بیفته، باز همین نیروها کار خودشون رو خواهند کرد بدون اینکه مرجعی باشه و بتونه جلوی اینها رو بگیره، چون مرجعی که بخواد جلوی اینها رو بگیره باز از خود اینها هستن. پس عملاً میشه گفتش این نیروهایی که تحت نیروهای به اسم نیروهای خودسر معرفی میشن، نه تنها خودسر نیستن بلکه وابسته به حاکمیت، درون حاکمیت و ساپورت میشن از طرف حاکمیت. پس نمیشه امید داشتش که این نیروها به اسم نیروها کاری بکنن و بخوان بعداً محاکمه بشن. صحبت‌های مهدی سوالانپور رو شنیدیم.
نیروی انتظامی شب گذشته خانواده 26 زندانی سیاسی محکوم به اعدام را که برای تحصن به تهران آمدند از مسجد ترمینال بیرون کردند. به گزارش کمیته بین المللی علیه اعدام، نیروهای انتظامی تا کنون از تحصن خانواده های محکومین به اعدام که قصد تجمع در پارک شهر و در مقابل دفتر حسن روحانی رئیس جمهوری را داشتند جلوگیری کردند. خانواده این زندانیان که اکثرا از کردستان به تهران سفر کردند صبح روز یکشنبه مقابل کاخ دادگستری تجمع کرده و خواستار گفتگو با مسئولان بودند. کمیته بین المللی علیه اعدام پیش از این در اطلاعیه‌ای در مورد احتمال اعدام 26 نفر از زندانیان اهل سنت نوشته بود که خانواده این زندانیان با غلام حسین محسنی اژه‌ای دادستان کل کشور ملاقات داشتند، اما این ملاقات تأثیری در شرایط و حکم این زندانیان نداشته است. فاطمه هاشمی، دختر اکبر هاشمی رفسنجانی، رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام، در نامه‌ای به صادق آملی لاریجانی، رئیس قوه قضاییه، نسبت به صدور کیفرخواست برای خود ابراز تعجب کرده است. او در این نامه که نسخه از آن در وبسایت کلمه چاپ شده است، پرسیده اگر تکلیف برخورد با امر به معروف این است، تکلیف آزادی بیان چیست؟ فاطمه هاشمی به دلیل انتقاد از تفاوت موضع‌گیری علی لاریجانی در برابر اتهام به برادرش فاضل لاریجانی و مهدی هاشمی، دیگر فرزند هاشمی رفسنجانی، مورد شکایت دادستان تهران قرار گرفته بود. بنابراین گزارش، او در این نامه نوشته خواسته ما از رؤسای قوه مقننه و قوه قضاییه این است که همان گونه که از حقوق خود دفاع می کنند، پاسدار حقوق دیگر مردم نیز باشند. او پیشتر گفته بود که احضارش به دادگاه به این دلیل بوده که حرفهای خلاف واقع نسبت به رئیس قوه قضاییه و قوه مقننه زده است. در نخستین روز احضار، مهدی هاشمی برادر و سید محمود علیزاده طباطبایی و هوشنگ پوربابایی وکلای او فاطمه هاشمی را در دادسرای عمومی و انقلاب تهران همراهی کردند. و حالا نوبت میرسه به یک جمله یک خبر. حسام الدین آشنا، مشاور فرهنگی رئیس جمهور: وضعیت آقای اوباما باید در ایران درک شود، چرا که او تحت فشار شدید کنگره است و مشکل بودجه دارد. محمد تقی رهبر، امام جمعه اصفهان: آیه قرآن نازل نشده که همیشه شعار مرگ بر آمریکا سر دهیم. ایران به محمد رسولوف، کارگردانی که قرار بود رئیس افتخاری جشنواره فیلم حقوق بشر نورنبرگ باشد، اجازه خروج و سفر به آلمان را نداد. این خبر را آندریا کوهن، رئیس جشنواره نورنبرگ، اعلام کرده است. او همچنین گفته ممانعت از سفر برخلاف میل این کارگردان انجام شده است و این جشنواره در این باره نگران است. گذرنامه محمد رسولوف، کارگردان سرشناس ایرانی، هنگامی که از فستیوال فیلم کن به ایران بازگشته بود ضبط شد. آخرین فیلم این کارگردان با نام دست نوشته ها نمی سوزند موفق به دریافت جایزه بخش نوعی نگاه از جشنواره کن شده بود. هشتمین دوره جشنواره فیلم حقوق بشر نورنبرگ قرار است از فردا و به مدت یک هفته در شهر نورنبرگ آلمان برگزار شود. و خبر آخر این که داستان مشهور داش آکل، نوشته صادق هدایت، نویسنده نامی ایران، توسط بنیاد این نویسنده ضبط و منتشر شد. به گزارش خبرگزاری ایلنا، جهانگیر هدایت، رئیس بنیاد صادق هدایت، با اعلام این خبر افزوده است که پیانوی مقدمه این فایل ساخته صادق تسبیحی و موسیقی پایانی از اسفندیار منفردزاده می باشد. داستان داشاکل با صدای علیرضا اکبریان پنجمین فایل صوتی از مجموعه داستانهای این نویسنده است که به صورت کتاب صوتی منتشر می شود. صادق هدایت متولد 1281 در تهران است. او به عنوان یکی از پیشگامان داستان نویسی نوین ایران شناخته می شود. بسیاری از محققان رمان بوفه کور او را مشهورترین و درخشانترین اثر ادبیات داستانی معاصر ایران دانستند. مرجان قفس توتی رو جلوش گذاشته بود و به رنگ آمیزی پر و بال
نوک برگشته و چشمای گرد و بی حالت توتی خیره شده بود. ناگاه توتی با لحن داشی، با لحن خراشیده ای گفت: مرجان، عشقت منو کشت. عشق از چشمای مرجان سرازیر شد. و حالا نرخ سکه و ارز در بازار امروز تهران. امروز دلار با 200 ریال افزایش نسبت به روز دوشنبه در بازار تهران 30500 ریال فروخته شد. پوند با افزایش 450 ریالی 49100 ریال به فروش رفت. نرخ فروش یورو با 150 ریال افزایش نسبت به روز گذشته 40850 ریال بود. سکه بهار آزادی طرح جدید هم با 110 ریال افزایش نسبت به روز دوشنبه 9 میلیون 860 هزار ریال در بازار تهران معامله شد. ممنون از اینکه با این بخش خبری با ما همراه بودین. شب و روزتان خوش و خدا نگهدار.